انشالله سفید بخت بشه. کوثر من که خیلی بچه صبور و بسازیه. هم قلبم هم خونم هر دوتاشون خالی شدن. اگه دستور خدا و پیغمبرش نبود هیچ و خواهر کوچیکم عروس نمی کردم. وای شما دوتا هم چه عزایی گرفتی. راحت شدیم رفت خونه خودش دیگه. حالا این ماتم گرفتنا چیه؟ اینقدر مصریه؟ اوف خدایا. ترلان تو کی درست حرف زدن رو یاد میگیری؟ میتونستی خیلی قشنگ بگی خدا رو شکر خواهرمون رفت سر زندگیش و خوشبخت شد، ولی زبونت؟ مردم از شر شیطون پناه میبرن و ما از شر زبون تو. یه چیزی بهم بگو ببینم. آخه من کی خواستم شاگردت باشم که همش این استادا میخوای بهم درس بدی؟ آره؟ داداش نباید با خواهرم اینطوری حرف بزنی. چطور خودت میتونی صداتو برای من ببری بالا؟ اصلا علاقه به حرف زدن باهات ندارم. اوه داداش تو دیدی جنا؟ اینقدر برای من ارزش قائله. حرفو کش نده عزیزم. من کشش میدم؟ اون که دوست داره و داره میگه من دلم نمیخواد باهات حرف بزنم چی؟ چند داداش حرف بدی بهت نزد، چرا ناراحت میشی آخه؟ در مورد ارزش هم که حرف میزنی سر عملت کمال 2 بطری خون اهدا کرد، چطور اینو نمیبینی؟ خب یه خون داده دیگه، مگه برای من بوده؟ میخواسته زن و بچه‌ی داداششو نجات بده. الانم نمیتونم خونه توی رگمو بهش پس بدم که مجبورم این خونشو توی بدن خودم تحمل کنم. افضل نمیخوای هیچی به زنت بگی؟ آره؟ فایده نداره. برای چی دوباره وقت ما هدر بدم؟ فایده نداره. خیلی خوب برش دار. مراقب باش، شکستنیه. راستی شهرام اون نقاشی رو بذار پشت ماشین. بیا اینجا. چی شده؟ نمیبینی کارگر اینجاست؟ چرا اومدی؟ مگه من اومدم اینجا که اینا رو ببینم؟ با خودت کار دارم. چه کاری؟ خونه کرایه اشکال نداره، ولی توی این خونه جدید تمنا از هر نباید باشه. چی داری میگی؟ دارم راست میگم دیگه. اون خونه فقط برای منه. خیلی از هر و کمال تحمل کردم. حالا مگه بچه‌ها که از تنهایی زندگی کردن بترسن؟ خب از هر و کمال کجا برم؟ هر جا که میخوان برن. ما که نباید زندگیمونو برای اونا هدر بدیم. آره نباید هدر بدیم. بیا رد شو. ترلان من میخوام هر دو برادرم کنارم باشن، زیر یه سقف. دوباره از این فکر نکن. فهمیدی چی گفتم؟ من گرسنمه، بریم بیرون. بیا بریم دیگه. با تو هم ها، مگه نمیشنوی؟ افسر خان دارم با شما حرف میزنم. من گشنم نیست. ولی من گشنمه. یه چیزی میارم. میبینی پسر چه فرمایشی داره؟ شتر میخواد، اونم واقعیش که توی ساحله. خب حالا چرا شتر؟ بیاریم تو اتاقمون. تو اتاقمون؟ پس پسرم خودمون کجا بریم؟
ببینم چی شده. از دیشب که اخموی و قیافتم توی همه، جواب منم که نمیدی. برو کنار. دلیل؟ دلیل چی رو میخوای؟ قبلا که حرف میزدی خندم میگیره. الان ناراحت میشم، غصه‌ام میخورم. دیگه خیلی اذیتم کردی. مگه جدیدن چیزی رو شکوندم؟ یادم اومد. افضل بگو مگه چه اشتباهی کردم؟ فقط دلم خواسته من و تو و بچه هامون جدا زندگی کنیم. این همه سال همش مراقب خواهر برادرتی. یه لحظه هم فضای خصوصی نداشتیم با هم. یه جا نبوده که فقط خودم و خودت با هم دیگه باشیم. هر زنی میخواد یه خونه شخصی داشته باشه که همش دست خودش باشه، نه اینکه توی 2 تا اتاق زندانی شه. بعدم فقط مگه منم؟ تمنام همینو میخواد. حالا مگه خونه ها جداشن قطع ارتباط میکنیم، با هم میریم و میایم دیگه. آره. آره، به این جنبش فکر نکرده بودم. چرا فکر میکنی؟ تو هم مثل بقیه فقط تو سرت اینه که تا الان آدم بد است. چرا گریه میکنی مامان؟ ببخشید. باشه گریه نکن. ببین هنام دیده داره گریه میکنه. اینم که فقط زندگی رو به من حروم کرده. هیچ کاری نکنم، فقط بشینم از این مراقبت کنم. خب دختر توه، به خودت رفته. نه خیرم، فقط قیافش به من رفته. این گریه و زاریاش فقط به عمه هاش رفته. هر لحظه فقط اذیتم میکنه. باشه حالا ساکتش کن. خودت ساکتش کن. باشه.